اجمرات آیتی حجرت ندارد را یاری ازل گفتم زبانت را اصل گفتم ارچگذاری به خدمت‌های ماندگاری فرزندان برومند ملت، شاعران و عالمان، سنه‌های مبارک تاریخی در دوران استقلال در سیاست فرهنگی دولت با راهنمایی پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان جایگاه خاص را صاحب گشته است. در همین زمینه با دستور و مساعدت معاون یکم رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، رئیس ولایت سوخت رجبای احمدزاده و ابتکار مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکند، 70 سالگی مفضل اجمرات شاعر عضو اتفاق نویسندگان تاجیکستان که سالیان زیاد به حیث کارمند مسئول نهادهای روابط خارجی کشور، ترجمان، استاد دانشگاه، روزنامه‌نگار زحمت کشیده است، با برگزاری محفل شعر و سرود تجلیل کرده شد. در کاخ فرهنگ شهر پنجکند با اشتراک نمایندگان ادب و فرهنگ پایتخت مملکت، ولایت سوخت و شهر پنجکند، پیوندان شاعر، برنامه ادبی و فرهنگی تحت عنوان صبح محبت برگزار گردید. چاره‌بینی با سخن افتتاحی نماینده مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت تاجبای سلطانی آغاز شد. السلام علیکم حاضرین گرامی. پیش از همه برگزاری محفل ادبی و فرهنگی بزرگداشت شاعر و خادم جمعیتی عضو اتفاق نویسندگان تاجیکستان شادروان مفضل اجمرات را از نام مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت، شخصا رئیس ولایت سوخت، معاون یکم رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان محترم رجبای احمدزاده به همگان شاد باش میگویم. باعث تاکید است که این محفل بزرگداشت با رضایت، دستگیری و مساعدت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت و درخواست مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجکند دایر گردیده امکان فراهم آورد که به برکت سخن بدیعی اهل علم و ادب و مخلصان و هواداران کلام بدیعی در این شهر باستانی گرد هم آیند. ذکر این نکته مهم است که اهل سخن کشور از هدایت‌های پیشوای معظم ملت جناب عالی محترم امام علی رحمان در جاده مقرر نمودن رسالت اهل ادب بهره‌های فراوان برداشته در شناخت مقام کنونی و هدف‌های آینده ادبیات چون واسطه اساسی تربیت معنوی نسل نورس و جوان در زمان جهانشوی و مرکبی دنیای معاصر تشبس‌های نیک از خود ظاهر می‌نمایند. در روند سیاسی و اجتماعی هر دور و دوران ادبیات و فرهنگ نفوذ کامل داشت و نمایندگان بزرگ آن شهرت همیشگی برای عصر و دوران خود و آینده‌های دیگر بودند. با درک همین مسئولیت پیوند ادبیات و سیاست است که هنوز قهرمان تاجیکستان استاد میرزا ترسونزاده در انجمن چهارم نویسندگان کشور قید کرده بودند که ادبیات تجسمگر سیاست دولت است و هر ادیب برای ترقیات وطن خود چون سیاستمدار باید اندیشه راند. سرور دولت بارها تاکید کردند که در شرایط معاصر انکشاف جامعه رسالت مهمترین تشکل وحدت فکر و اندیشه عمومی ملی است، زیرا فقط آن ادیبانی که صاحب دانش عمیق، جهانبینی وسیع و اندیشه های مستقل هستند مسئولیت بلند شهروندی و قرض وطندوستی خود را در نزد خلق و وطن احساس می نمایند، می توانند قوه پیشبرنده تمام پهلوهای حیات معنوی جامعه باشند. در حقیقت در دوران صاحب استقلال تاجیکستان اثرهای ماندگار شاعران و نویسندگان بیانگر سیاست صلح آفر دولت هستند و ادبیات پیشقدم ما پشتیبان نظام دولتداری نوین با شیوه تازه گردیده انعنه‌های نیاگان شرفمندمان سامانیان بزرگ را دوباره احیا نمود. در نوبت خود دولت صاحب استقلال ما با شکل و صورت مکمل رواج ادبیات و
مساعدت بر رشد فرهنگ ملی را در شمار مسائل محوری خویش قرار داده است. شایسته ذکر است که تاجیکان را در جهان چون ملت سخنور، فرهنگ آفرین و ادب پرور میشناسند، زیرا ملت تاجیک بزرگترین شاعران و نویسندگان عالم شمول تربیت کرده به عرصه جهانی برآورده است. از استاد رودکی و حکیم فردوسی، مولانای بلخی و شیخ سعدی، خواجه حافظ و کمال خوجندی، مولانا جامی و مرزا بیدل تا به امروز هزاران سخنوران ما به خزینه ادبیات جهان پرقیمتترین در و گوهر را هدیه کردند که از این میان نام نیک و آثار برجامانده مفضل عجمراد نیز مستثنا نیست. در اشعار عجمراد مسئله‌های مهمی دوست داشتن آب و خاک وطن، خدمت‌های پیشوای ملت در رشد و شکوفایی آن، ترغیب صلح و ثبات، وحدت و همگرایی و محبت انسان‌ها به طور وسیع انعکاس یافته است. امیدواریم که برنامه‌های رنگین و چاره‌بینی فرهنگی امروزه که در پرتو سیاست فرهنگ پرورانه پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان به خاطر ارج گذاشتن به سخن والا فرزندان برومند آن دایر می‌گردد تا دیرگاه در یاد و خاطر همگان باقی خواهد ماند. بار دیگر برگزاری محفل فرهنگی را به شما مبارکباد میگویم. سلامت و سربلند باشید. رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده کل مهمانان را به شهر باستانی پنجکند خیر مقدم نموده اوید به ویژگی‌های اشعار شاعر مفضل عجمراد و سهم ارزنده اش در پیشرفت علم و ادب سخن نمود. ادیبان و زیایان محترم، همدیاران ارجمند، امروز با مساعدت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوق با درخواست مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکند، اینچنین با هدف گرامی داشتن خاطره ادیبان برومند دیارمان که در ترغیب و تشویق سیاست فرهنگ پرورانه حکومت جمهوری تاجیکستان شناخت هویت ملی و ترنم غایه‌های وطن دوستی در جامعه خدمت ماندگار کردند، جشن 70مین سالگرد شاعر شیرین بیان مفضل عجمراد برگزار می‌گردد. من با احترام زیاد همه مهمانان را که از مرکز جمهوری و ولایت به خاطر اشتراک در این چاره‌بینی فرهنگی در شهر پنجکند حضور دارند و همه شما حاضرین گرامی را از نام مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکند و از نام مردم شریف پنجکند باستانی صمیمانه خیر مقدم میگویم. حاضرین گرامی، با برکت صاحب استقلالی وطن عزیزمان و سیاست فرهنگ پرورانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان است که نام شخصیت‌های برومند و چهره‌های ماندگار ادبیات هنری ملت ما به طور بی‌سابقه معرفی شده، نام و آثار گرانمایه آنان گرامی داشته می‌شود. با پیروی از این سیاست ادب پرورانه پیشوای معظم ملت جناب عالی محترم امام علی رحمان، رئیس ولایت سوق، معاون اول رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان محترم رجب‌بای احمدزاده نیز جهت گرامی داشتن خاطره و نام نیک بزرگان علم و ادب کلاسیک و معاصر تاجیک در مقیاس ولایت توجه زیاد ظاهر نموده برای به طور شایسته برگزار کردن سالگرد سنه‌های مبارک عمر آنان مساعدت می‌نمایم. همدیاران عزیز، اینجا لازم می‌دانم دو سه سخن درباره شخصیت اجتماعی و ادبی مرحوم مفضل عجمراد که امروز 70مین سالگرد ولادت عمرش را گرامی می‌داریم به زبان آورم. مفضل عجمراد فارغ التحصیل فاکولته زبان‌های شرق دانشگاه دولتی تاجیکستان و کورس‌های درازمدت ترجمانی دانشکده حربی زبان‌های خارجی شهر مسکو فدراسیون روسیه میباشد. نام برده نخست چون مخبر مخصوص روزنامه معارف و مدنیت به فعالیت ایجادی پرداخته، سالهای 80 عصر 20 در هیئت تشکیلات‌های رسمی سابق اتحاد شوروی در جمهوری عراق و مدت به حیث ترجمان در دولت یمن کار و فعالیت نموده است. همچنین
мафсуф тӯли умри бо баракати худ вазифаҳои устоди донишкадаи санъат ва ҳунарҳои зебои ба номи Мирзо Турсунзодаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва донишкадаи техникии Тоҷикистон, сардори раёсати равобити иқтисодии хориҷии палатаи савдо ва саноати Ҷумҳурии Тоҷикистон, тарҷумони маркази лоиҳаҳои бахши электроэнергетикаи назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва сармутахассиси пажӯҳишгоҳи лоиҳакашии нурофари вазорати энергетика ва захираҳои оби Ҷумҳурии Тоҷикистонро бар уҳда дошт. аммо он чи шахсияти муфаззали Аҷамродро мутамоизу барҷаста нишон медиҳад ин аст ки мафсуф дар баробари фаъолияти иҷтимоии идорӣ ба эҷоди назм ва наср пардохта аз худ осоре таҳти унвони мусаллои хуршед, ҷилваи роз, меҳроби таманно, орази хаёл ва парниёни сабз ба ёдгор гузоштааст. байти зерини адиб бар дурустии ин қазовати мо гувоҳӣ медиҳад. агар дар сухан розам ифшо надорам, ту гӯӣ дар ин хок маъво надорам. ҳамаи эҳсосу андеша, дидаву шунида ва бардоштҳои Аҷамрод аз зиндагӣ ва ҷомеа дар шеърҳояш бостоб шудааст. ӯ аз ватани худ ифтихор мекунад, аз гузаштаи пуршукӯҳаш меболад, ёди адибони бузурги адабиёти тоҷику форс аз ҷумла Рудакию Фирдавсӣ, Хайёму Аттор, Саъдиву Ҳофиз, Ҷалолиддини Балхиву Мирзо Бедил, Мирзо Турсунзодаву Лоиқ Шералӣ ва дигаронро гиромӣ медорад ва дастовардҳои замони истиқлолро васф мекунад. куллиёти осори муфаззали Аҷамрод бо шеъри корномаи пешво оғоз шудааст ки бесабаб нест. ӯ ҳамчун фарзанди ҳамин обу хок аз дастовардҳои ватани маҳбубаш ки бевосита таҳти сарварии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олии муҳтарам Эмомали Раҳмон ба даст омаданд, аз таҳти дил ифтихор мекард. ҳадафи адиб ва шоирӣ нишон додани қудрати худ дар ҳусни баён ва моҳирона истифода кардани воситаҳои санъати бадеӣ нест, балки худсӯзиву худафрӯзӣ кардан, ба дилҳои мардум нуру равшанӣ бахшидан, тарбия намудани инсон дар роҳи гиромӣ доштани обу хоки ватани маҳбуб ва муқаддас доштани арзишҳои волои он мебошад. Аҷамрод ба зиндагӣ ва ҷомеаи кунунии мо диде фарох дошт. ин аст ки адиб ҳангоми офаридани осори бадеӣ ба мавзӯъҳои мухталиф аз ҷумла васфи меҳан, табиати зебои кишвар, меҳри модару ҳидоятҳои омӯзандаи падар, баёни ҳол, вазъи замон ва ҷомеа мазмунҳои ошиқонаву орифона дахл кардааст. аксари суруду оҳангҳои ҳофизону сарояндагони имрӯзии мо ки дар заминаи ашъори дилнишини Аҷамрод офарида шуданд, дорои мавзӯъҳои фавқузикр буда, ҳисси ватандӯстии моро парвариш медиҳанд, нигоҳамонро ба табиати диёр гарм мекунанд ва қалбамонро саршор аз меҳри волидайн мегардонанд. муфаззали Аҷамрод баробари ифшои ҳастии маънавии худ дар шеъру чакомаҳояш, дар ҳаёти иҷтимоӣ низ чӣ дар дохил ва чӣ хориҷ аз кишвар ба ҳайси тарҷумон, рӯзноманигор ва шахси маъмур фаъолияти босамар дошт. мо имрӯз ӯро ҳамчун шахси донову забондон, ватандӯсту мардумпарвар ва шоири хушном мешиносем ва ёдашро гиромӣ медорем. адиб ҳанӯз ҳангоми зинда буданаш аз ин мақому манзалати инсонии худ бохабар буд ки байти зер барои таъйиди ин нуқтаи муҳим оварда мешавад. Аҷамродо шукӯҳи тоҷи султонӣ ҳамин будааст, ба ҳар сурат ки рафтам ман зи олам муҳтарам рафтам. зикри ин нуқта ҳам лозим аст ки заҳматҳои тӯлонии адиби хушном ва ходими намоёни ҷамъиятӣ муфаззали Аҷамрод бо ифтихорномаи сафорати Иттиҳоди Шӯравӣ дар Ҷумҳурии Ироқ, кумитаи марказии
اتحاد شوروی و دیگر سپاسنامه‌های صحافی و جمهوری تاجیکستان قدردانی شده است. مفصوف عضو اتفاق نویسندگان جمهوری تاجیکستان می باشد. امیدوارم که سخنرانی هایی که روند برگزاری چاره‌بینی امروز بیان می گردند برای بلند برداشتن احساس خودشناسی و خودآگاهی اهل جامعه بخصوص نسل آینده ساز که به تعبیر پیشوای معظم ملت جناب عالی محترم امام علی رحمان آینده درخشان این خلق و ملت و وطن می باشند مساعدت خواهد نمود. بار دیگر کلی مهمانان ارجمند را به چاره‌بینی امروزه خوش آمدید میگویم. سلامت و سربلند باشید. فرزند شاعر منوچهر گدویف منتداری اهل اویله شاعر را برای گرامی داشت خاطره نیک مفضل عجمرود به حکومت جمهوری تاجیکستان، مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت و شهر پنجکند بیان کرد. تشکر زیاد حاضرین گرامی قدر. برای من یک شرف بزرگ است که از این منبر بلند سخنرانی نمایم در نزد چنین اهل ادب و از نام خود از نام اویلمون سپاس به اندازه رو جهت تجلیل نمودن جشن 70 سالگی پدر بزرگوارم مفضل عجمرود ابراز می نمایم. برنامه فرهنگی ادبی با افتخار 70مین سالگرد شاعر مفضل عجمرود تحت عنوان صبح محبت منظور شما می گردد. یادگار من و تو زی همایون نظران، زان بزرگان پدران، راد مردانی به ناموس و مبرا گوهران، آریایی نسبان پر جیگران پر هنران، بهر خاک وطن و عصمت ملت سپران، در ضرورت همه خونریزی صفی فتنگران، ماتمی کینوران، سربلندان جهان، شرفی دور و زمان. سراسر سرآغاز و افتخار تاریخ ملت تاجیکان است. اهورامزدا با سپیدمان زردشت همپرسگی کرد و چنین گفت: نخستین سرزمین و کشوری نیک که من اهورامزدا آفریدم ایرانویچ و دومین جلگه سرزمینی فیضبار سوق بود. مفضل عجمرود شاعر وطن دوستی ما هم سرزم را با مهر و محبت ستایش می نماید و افتخارمندانه می گوید: ای خاک توده ها، ای پرنشان نشانه نابودی بوده ها، وامانده چون وسارت تاریخ مخزنی از هر دروده یا از سروده یا از ستوده یا از ربوده. ای خاک توده ها، سرمنزلی فراغت و عیش گذشته ها و اندر غبار زار قدر دخمه گشته ها، نقشی صحوف قسمتی بس پرترانه را، پرماجرا پیامد دور و زمانه را، از واحه تمدن والای آریان، شهری سرزم خطه مشهور باستان، دیرین اساس میهن اجداد تاجیکان. ما دیده ایم صورت آن بی زوال ها، خوشقیل و قال ها در گوشوار و مهره صاحب جمال ها، زیبا غزال ها، انگشتری شهنشه عهدی کمال ها. ای خاک توده ها، ای مژده ها و حجت گویای سنگ بست، زاسار خیری سوق نژادانی بی شکست.
از معبدی مقدسی دارای پاک دست، نوروزگاهی مغنصبانی ضیاپرست. ای خاک توده ها، ای مهد خضر و مسکن و اورنگ زرد و هیشت، از فیض زرفشان به یقین بوده چون بهیشت، زیرا که با عنایت و احسان کردگار گردیده اید معتبر اقبال روزگار. ای خاک توده ها، ای در حرم زمین بقا آرمیده ها، آغشته مسرت و غم صف کشیده ها، از خیشتن بریده به ما در رسیده ها. نادیده های ما زفری سوغد دیده ها. خیزید، وقتی گفت و شنفتی شما رسید، از ناپدید زاویه ها سر برآورید. حالا که گشته است وطن صاحب اختیار، باید شوید از ته گلخانه رستگار. خیزید، کیمیاگری اصل و نسب شوید، دستی کلیم گفته حقیقت طلب شوید. آخر شما نه خاک قبور در سرازم، بل قصرها و مأمن صدها هزار بزم. خیزید از تمدن سعودی صدا کنید، تاریخ نامه نوی تاجیک وا کنید، قانون خوشنوای کیان پرنوا کنید، در گوشهای ناشنوایان صلا کنید. تا بددلان ز کژنظری چشم برکشند، بر تاج و بر تمدن ما سجده آورند. با پیشوای اعظم و راد و درست عزم، ما با نشاط جشن بگیریمت ای سرازم. مولود 5.5 هزارت خجسته باد، و از بند قرنها همه رازی تو رسته باد. ای مغنی آن غزل را باز خوان، از عجمرادی بس شیرین زبان. باربد را چهره بین ما ساعت، در شکوه 6 مقام تاجیکان. سرودی صوتی مناجات، شعری مفضلی عجمراد، آهنگی کلاسیکی در اجرای هنرمندان انسمبل نوای پنجکین، در رقص گلدختران انسمبل رقصی دیلارا.
رادمردی عجم عجمراد است، در غزل بی‌نظیر استاد است. شعر او همریکا با خورشید، عالم افروز نور بنیاد است. کمپوزیسیای ادبی حالنامه در اجرای دانشجویان مؤسسه دولتی کالج طبی شهر پنجکند و خوانندگان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 1571. وطن زاد بومم، وطن مادرم، وطن جوهری جانم و پیکرم. مرا قبله حاجت اینجا بود، کجا جای دیگر تمنا بود. جهان آفرینم در این سرزمین، چو بگشاد چشمم به چشم یقین. بهشت است ملک خدا داد من، همین تاجیکستان آزاد من. ولی دیهم ابتدای وطن، همه زادگانش گوارا سخن. ورا هست نیگناد اسم برین، مثالش نگینه کجا در زمین. همین نقطه برگویمد اکتفا، که گلشن نآید چونین خوشنما. قلم وصف او کی تواند نبیشت، که این روضه باشد ز باغ بهشت. به مکتب چو شاگردی عزم آوری، به دانادلی گشته دانشوری. چراغ آمدم بین خوانندگان، تحیر فزودم به دانندگان. خرد رتبه را مات می بردمی، ز دانش به حظات می بردمی. مرا پای تختی وطن بررساند، به دارالفنون سخن بررساند. دوشنبه بخارای آن دور بود، تمدن فزاینده خوش نمود. به دانش بگشتم من اینجا قرین، که استاد گفتم هزار آفرین. فرا برگرفتم چو چندین زبان، خوش آمد مرا پیشه ترجمان. زبانی عرب بس که از بر شدم، فرنگی گرفتم که بافر شدم. پس از 5 سال پژوهندگی، به علم و به دانشوری بندگی. به مسکو به دارالفنون نبرد، همه سرنوشت افسری جاه کرد. در این عرصه خود را به صد باوری، زبردست دیدم به دانشگری. سپس رفتم اقصای ملک عرب، بسر برده بس روزگار عجب. مرا لاجرم طرف افعال بود، که هر جا به هر گونه امحال بود. به 10 سال تکمیل فن کرده ام، به بغداد هم در یمن کرده ام. ثمر بخش و برجسته و استوار، برای من در حل و در بستی کار. چو بغداد گویم دلم خون شود، سرشکم چو سیل جگرگون شود. که دارالامانم به تاراج رفت، تمدن ننگ آمد و تاج رفت. عراقی علیه عراقی بخیست، چونین جنگ در صفحه دهر نیست. عراقی بهشتی و بهجت نوا، جهنم شد و مردمانش گدا. عراقی که گهواره آسیاست، عراقی که مهباره آسیاست. سفیر وطن را کیاور بودم، برو محترم همچو دادر بودم. پذیرفت آن سروری شوروی، مرا مثل بختاور معنوی. به سال فرنگ آلمان گشتم، ولی هر کجا در امان گشتم. وکیل به شهر هنوور بودم، فرستاده سالار کشور بودم. به زیبا
نمایشگاه تاجکان که مقبول گشته به خلق جهان. پذیرفته‌ام مردم اروپا چو صدر بسد محفل خوشنما. بهشت است ملک خدا دادی ما، همین تاجیکستانی آزادی ما. زندگانی را سپاسسالار یکتای پدر، در نبرد روزگاران دست بالای پدر. سرود پدر، شعر مفضل عجمراد، آهنگ علیشیر قناعتزاده، در اجرای دارنده مدال خدمت شایسته جمهوری تاجیکستان، هنرمند انسامبل ترانه و رقص فیلارمونی دولتی جمهوری تاجیکستان به نام اکا شریف جورایف گلپری عارف زاده.
دست بالایی پدر، دست بالایی پدر. همواره بهار خواهمد ای میهن، نوروز مدار خواهمد ای میهن. در روی جهان ربزه رضوان منی، دایم بقرار خواهمد ای میهن. سرود بهار، شعر مفضل اجمراد، آهنگ افضلشاه شادیف، در اجرای آوازخوان انسمبل سامان نزد وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان محمد تابع خورسندف. در رقص دلربا میرزا علیان. در پای گل دلها برافشانیم، به نام ایزدی جان آفرین شکرانه برخوانیم. چو بگشاده است باغستان جنت باغبانی غیب، به این خرم وطن بالید جامی لاله گردانیم. بهار آمد، بهار آمد، بهار آمد، بیا در پای گل برافشانیم. کناری رودی ورزا با تشی خاطر برافروزیم، خزانی قلب ها را در چنین آتش بسوزانیم. غزل خوانیم در صوت نوایی بزمی بارانی، که تاجیک زاده این ملکی بهشتی از هزارانیم. بهار آمد، بهار آمد، بهار آمد، بیا در پای گل دلها برافشانیم. فلک شادباش ها گوید که ما خوش روزگارانیم. غنیمت پیش بریم این نوجوانی طبیعت را، نشاط آمیز کامی زندگی از دهر بیستانیم. بهار آمد، بهار آمد، بهار آمد، بیا در پای گل دلها برافشانیم. وطن دارد برابر تخت ملت همچو رمزی وقت پیشانیم. عجم را از بهاران خود بهای نو و نو گوید، عجم را از بهاران خود بهای نو و نو گوید. ولی ما عاشقانی صادقی فصلی بهارانیم. بهار آمد، بهار آمد، بهار آمد، بیا در پای گل دلها برافشانیم. بهار آمد، بهار آمد، بهار آمد، بیا در پای گل دلها برافشانیم.
گردیم که اندیشه دامان تو داریم، در راه وفا چشم به جولان تو داریم. پیداست اجمرات چو گنجینه هستی، جان بر کف و دل در سر پیکان تو داریم. با کمال احترام سخن به شاعر خلقی تاجیکستان کمال نصرالله. مرحمت. شعر گفتن گریه کردن، شعر گفتن خنده کردن، از سرشک مادری زار سینه را آگنده کردن، بسمله در خون تپیدن، بسمله در خود تپیدن، اشکهای آدمان را از کنار راه چیدن. شعر گفتن گریه کردن، شعر گفتن ناله کردن، کودک نوزاده را تا سحر 100 ساله کردن. تشکر. در سر درد جماعت تا سحر بیدار بودن، در کنار طفل گریان الله مادر سرودن، در شب سرد زمستان بر غریب در کشودن، آخرین نانی که داری با کسی تقسیم نمودن. همین شاعر صفت همین، آخرین نانی که دارد، نان شاعر همین است، شعر است. آخرین نانی که دارد تقسیم میکند با مردم، با خلق. در یک شعر دیگر من گفتم که شعر گفتن با طهارت رو به حق آوردن است، با حرارت با جسارت رو به حق آوردن است. شعر شاعر این نیایش است، این سوگند است، این یک چیزی مقدس است. من اکو شعر اصلی شاعری اصل البته در نظر دارم. بنابر همین مسئولیت شعر خیلی بلند است. مفضل اجمرودم در یک شعرشون میگویند که قلم را در دعا رنگین کنم، تومار بنویسم، شفاعت بخشنده جانهای غم بیمار بنویسم. مسئولیت سخنوری این کس بر وقت احساس کرده مفضل اجمرود، وگرنه نمی گفتن که قلم رو در دعا رنگین کنم، تومار بنویسم. یعنی که هر سخنی که نوشته میشد، شعری که نوشته میشد باید که مثل تومار باشد. ما امروز صحبت کرده، من اونجا بیشتر سخن کردم درباره هم شخصیت انسانی و هم ویژگی های شعر اجمرود. باید گویم که شعر اجمرود دو خط سرخ همیشه در همین ایجادات در شعر مفضل اجمرود همیشه حضور دارد. اول خطی که هست این روحیه جوانمردی، روحیه جوانمردی، انسان دوستی، روحیه همین ملت پرستی. خط دیگر سرخ این محبت است، عشق است. این دو چیز همین شیره شاد شعر مفضل اجمرود تشکیل کردگی‌اند. ببینید خودشون در زندگی یک انسان سربلند، قد و قامت هم بلند بود، لیکن این شخصیت خودشون بلند داشتن و یک انسان واقعا جوانمرد بودن. واقعا شما همین کتاب این کسا ورق زنید خونید، در یگانجا شعری که انسان بر روح افتادگی برد، شعری که در وی مثلا غم و این چیزها ترغیب شد نیست. شعری اجمرود فقط به انسان رو دعوت میکند به میدان، به جوانمردی، به انسانیگری دعوت میکند. تمام سراپا اشعار مفضل اجمرود از همین عبارت است. در شعر میگه که نامدگان را خبر از ما برسانید، آیند اگر در صفت مرد بیایند. همین روحیه چون که همیشه همه طلبات نسبت به خود داشتند و از دیگران هم داشتند که در این دنیا مرد باید بود، مردانه باید زیست. اجمرود یک دنیای خاص خودشون داشتند. شعر شاعر همون وقت قدر دارد و مثلا و اعتبار پیدا میکنه که در شعر سیمای خودش ابراز کند، سیمای خودش، شعر خودش باشد، شعر مانند تقلید دیگران نباشد. مفضل در تقلید کلاسیکای ما غزل گفتن، لیکن با زبان امروزی
дардҳои имрӯзӣ, баъд ҳамин рӯҳияи имрӯзии миллия бисёр пайгирӣ кардан. ин яке аз хуҷастагиҳои шеъри он кас ҳаст. зиндагонӣ равона дар вақт аст, ҳамрикоби замона дар вақт аст, одами некному некахтар ҳамчунон ҷовидона дар вақт аст. ҳамин аҷамрод воқеан ҳамин гапа метавонед дар зери масалан тоқи ҳавлешон навист ки ҳамин одам ҷовидона дар вақт аст, чунки шеъраш симои вақт, дарди вақту замон ифода кардааст. ман ифтихор мекунам ки аз Панҷакент ҳастам, аз ҳамин сарзамин ҳастам, аз ҳамин водӣ ҳастам. ин медонед, ин шарафи бузург аст панҷакенти будан. ҳамдиёри абарустод одаму шуъаро рӯдаки будан, ҳамдиёри устод лоиқ будан. ин қадар адибои барҷастае ки мо дорем дар ҳамин замони навин. бубинед, ин замини шоирхез, ин замини шеърхез, ин замин воқеан ҳамто надорад. соли гузашта ҳаминҷа ҷашни устод лоиқа гузарондем. одамое ки меҳмоное ки омода буданд ҳамашон дар ҳайрат монданд, дар шигифт ки чугуна масалан аз соати 6 бегоҳ сар шуд, соати 12 шаб шуд, мардум рафтан намехоҳанд, мегӯянд ки бо шерхоне бо сурухоне. ина фақат дар Панҷакент мумкин. ин хел модар тифлаш дар дасташ, унҷа ҷои нишаст кам буд, фақат меҳмон, модар тифлаш дар дасташ, ана ҳамин 4-5 соат истод. ман як вақто гуфта будам ки шаҳри ори ориёни Панҷакент, хоки поки суғдиёни Панҷакент, остонат остони ростон, достонат яштҳои бостон. ба хотираи ин дӯсту бародари бисёр арҷмандам, ман ана як шеъри баъд бо дарбораи Панҷакент навистагиам мехонам, то ки табли шумо шояд андаке борида кунад. Панҷакент, эй мулки шер, эй меҳани озодагон, эй саразми бостон, эй остони ростон, мебари фазлу адаб дар хоки ҳикматхези худ, бо навои рӯдакӣ, бо бӯи ҷӯи мулиён, дар лабат шеъру суруду, дар дилат оҳанги ҷуд, мерасад аз хоки покат ёди ёри меҳрубон. бо ҳама дарду гудози зиндагӣ, мардонаи зарфишонат пеши пои мардумон. ҳар гулу гулғунчат дар лаб табассум мебарад файзу хират ҳар тифлакат дар умқи ҷон. шукри истиқлоли меҳан, шукри пирӯзии халқ, парчами мо парфишон гардид дар рӯи ҷаҳон. бо ватан эҳёи нав фархунда бод эй халқи ман, сарфарозият муборак дар замини суғдиён. мешави ҳар лаҳза ободу гулафшону тамиз, болад аз имрӯзи ту дивашти ту испитамон. файзи истиқлолу озодӣ чу бар хокат расид, хайр резад аз заминҳо, нуру фар аз осмон. Панҷакенто, ҳиммату эҳсони халқат зинда бод, эй ту пири раҳнамои бо ба ҳар давру замон. дар бари тандеси лоиқ ин муҳаббатгоҳи халқ, аз камолат оварам ин шеърро чун армуғон. ман надидам миллатеро ки барои арҷи шеър модараш тосу истад рӯи по бо тифлакон. шеъру ҳикмат рӯяд аз ин марз, сад асри дигар ҳаббазо, эй меҳани сарводаҳои ҷовидон. салом алайкум. ташаккур. بوستانی زندگانی را گلفشان ما، محوری افلاک را قطب نمایان ما. لیک هیهات ای اجمرات از حیات و از ممات، در سری مژگان هستی اشک لرزان ما. سرودی غمخوار باش، شعر مفضل اجمرات در اجرای مؤلف آهنگ هنرمندی انسامبل نوای پنجکند ölmez اسلامov.
غریب و بینوا غمخوار باش. خواجگی گر میپسندی مرد خدمتگار باش. باز میگردد تو را دستی سخا در زندگی. باز میگردد تو را دستی سخا در زندگی. دسته مینا بگیر و ساغر سرشار باش. دسته مینا بگیر و ساغری سرشار باش. آتش زن در خزانی کلفتی افسردگان بر دماغی ناامیدان مژده گلزار باش. گر سؤال آیدت در محفل از درمانده پاسخ می آور و با او شکر گفتار باش. پاسخ می آور و با او شکر گفتار باش. بر حذر باش از تعامل با کسی مردم غذا. برخلافی کرده ای نامرد خوش کردار باش. دین و اقلیمت مقرر می شود با داد حق. راست بین راستی قدم در هر کمی بسیار باش. در شتاب از پیشینا محرم جمع را داگذر. از سپید دشمن مزاجم دایما هوشیار باش. از سپید دشمن مزاجم دایما هوشیار باش. دایما هوشیار باش. ای برادر بر غریب و بینوا غمخوار باش.
خواجگی گر می پسندی مرد خدمتگار باش خواجگی گر می پسندی مرد خدمتگار باش نوری تو تجلی زد در روزنه جانم وه وه چه مصفا شد آینه ایمانم آینه بس غماز از غایت مسروری بنمود رخ ممتاز آرایش ایوانم میگویم و میرقصد اندر حرمی دفتر با سبک دری خویش این کلک سخندانم زنگار کجا گیرد خورشید محبت را در لحن عجمرادم صیقلگری دستانم سرودی بخبر شعر مفضل عجمراد در اجرای مؤلف آهنگ دارنده مدال خدمت شایسته جمهوری تاجیکستان داداجان بابایف در رقص گلدختران انسمبل رقصی دلارا به خبر آی با احباب بگیرم زین مرده دل خاطری اصحاب بگیرم ما را چگونه مذهب ما مذهب عشق است بگذار که دل گوشه محراب بگیرم ما را چگونه مذهب ما مذهب عشق است بگذار که دل گوشه محراب بگیرم آینه دلمو به کسی کینه نداره آینه ما عکس مهتاب بگیرد دریای روان محیطاب نپسنده هرچند رهی مادم گرداب بگیرد دریای روان محیطاب نپسندم هرچند رهی مادم گرداب بگیرم خورشید فروغان که جمیلم به منی از پرتوشان دیده ما آب بگیرد
خمارم هم درد عجم را میناب بگیرم ارباب معانی همه در جوش خمارم هم درد عجم را میناب بگیرم گر به خبر ای به احباب بگیرم با کمال احترام سخن به رئیس جمعیت پنجکینتیان در شهر دوشنبه محترم مستان شریفوف. شکر زیاد اول از برای دعوت و جمع آمدیتان خیلی خوشگل و شما رئیس محترم از نام تمام جمعیت پنجکینتیان شهر دوشنبه است برای تشکیل کردن همین 70 سالگی استاد ما حاج مفضل سلام درود مردم زاده پنجکینت استقامت کننده شهر دوشنبه را میرسانم. انسان‌هایی که برای من مصلحتچی همچون استاد بودن همین حکای مفضل بودن که بسیار مصلحت ها می دادن. من از اون کس میگفتم که با این شاعرهای خلقی خیلی وظیفه دارا بینیرالا این جمعیت هم چه خیلی تشکیل میکنم چه خیلی اینا با صحبت میکنم با اینا چه خیلی گفت زدم ممکن من تسلام می دادم بسیار مصلحت ها دادم. در بزرگی مفضل اجمراد به واسطه اویلشون خیلی سنمی کلام دارن فرزندهاشون برای اون که این کس هم یک کارمند خوب همچنین یک شاعر نویسنده و همچنین یک به امروز رسیدن اجمراد به واسطه عائله سالم لازم بود که این عائله افی عزیز من با مفضل اجمراد محیط تشریف کرده هستم. تشکر زیاد. چون شناور گر نآیی بر دل دریای من از کف افسوس می آید باران آوای من نکته سنجی از اجمراد معلم یاد گیر تا بگردی عاقبت شاگرد به همتای من. سرودی ای هم نفسان مردم فرزان بپرسته. شعر مفضل اجمراد هنرمند محبوب مؤلف آهنگ عبدالله خیالف اجرا میکنند. ای هم نفسان مردمی فرزان بپرسته علم و ادب و نشعی عرفان بپرسته از غافل و کندیده میزان بگریزد دانا و خیرتمند و سخن دانا و خیرتمند و سخن دان بپرسته
وفا سان مگذاره هست رمق جذبهی یزدان بی پرستت تن پروری بش نکارست خوشایند تن لقمه گور است دل و جان بی پرستت تن لقمه گور است دل و جان بی پرستت هر لحظه غنیمت بی شمارت چو هستت این انجمنی قربی حبیبان بی پرستت هم مولوی و جامی و خیام بی خانه رودکی شوری صد عصر بگتی تا سرمد و تالایق و مستان می پرستید در باغی شکر خیزی اگمراد میشینید بلبل صفت آهنگی نیست کان بی پرستید بلبل صفت آهنگی نیست کان بی پرستید ای هم نفسان مردمی فرزان بی پرستید سرود آغوش ناز شعر مفضل عجمراد در اجرای مؤلف آهنگ هنرمند انسامبل دولتی شش مقام به نام فضل‌الدین شهابов علوچی فرهنگ جمهوری تاجیکستان عبدالمجید بابایف در رقص دلداره جرایبه شب ناز ناز آغوش بازم کرده ای شکر شب ناز ناز آغوش بازم کرده ای بیستری بیرنگ مالی نازم کرده ای بیستری بیرنگ مالی نازم کرده ای چند در سندانی سیمینت دلم گم زدی چند در سندانی سیمینت دلم گم زدی از همین آتش فری را در گدازم کرده ای شوخیم شب ناز ناز آغوش بازم کرده ای همت و صنعتگریت را بگردم ای پری از طریق عاشقی رفی نیازم کرده ای علتی کوتاهی شب قسم کوتاه
اسارت دیده شبها را درازم کرده ای شکریم شب روز نازاغوش بازم کرده ای حالیا ممتاز مردی چاره سازم کرده ای تبی گویایی جمرات از حضورت شاد نامناسب لحظه ها را دل نوازم کرده ای شکریم شب روز نازاغوش بازم کرده ای شماز نازاغوش بازم کرده ای به شاگردی اجمرادت پذیرا می شود هر دم رهی استاد را بگزین چو او استاد می گردی سخن به شاعر کهزادی فتح الله مرحمت تشکر درود میگویم به کل آن نفرانی که فرهنگ را میپرستند شعر را دوست میدارند و به اینجا آمدند مخصوصا از رئیس محترم بسیار سپاسگزارم که اهل ادب را پاس میدارند و استاد اجمراد در یک 4 پاره میگویند که دریای وطن ز چشمه رضوان است وین خاک ز سوده گل و ریحان است هر جا بروم عجب نگارستان زیرا که بهشت باغی به نقصان است واقعا تاجیکستان ما یک بهشت به نقصان است و در یک برآمدشان استاد دولت رحمانیان دایر به شعر و دایر به هنر شاعری استاد اجمراد گفته بودند که بسیار اظهار تأسف خورده گفتند که استاد اجمراد خیلی خود را دیر معرفی کردند اگر در زمان جوانیشان خود را معرفی میکردند امروز یکی از شاعرهای نامدار تاجیکستان بودند اما ما شکر از آن میکنیم که باز هم با تلاش فرزندانشان خصوصا اکای منوچهر عزیز و دادر مهربانشان مقصود گدایف نام این مرد سخن زنده می شود میان خلق مشهور می شود و البته شعرهای استاد اجمراد واقعا عاشقان را هم عاشقتر می کند نه تنها درباره وطن نه تنها درباره سیاست گفتند و در یک بیتشان میگن که گفتم در انتظاریت امکان مردن است گفتا بمیر دیگرت امکان نمیدهم و واقعا خیلی بیت بلند است و البته چنانه گفتن اینجا زادگاه استاد رودکی است و زادگاه البته انصاری و عبید و همزمان اجمراد است. میخواستم در ادامه من یک شعر در وصف این شهر دلربا میخوام که بخوانم. شهر زیبا، شهر گل آباد، شهر پنجکند، مردمت از درد و غم آزاد، شهر پنجکند. بهترین شهر وطن هستی که میداند همه گوشه از جنت آباد، شهر پنجکند. می تراود نور از روی تو بیشک هر نفس، با تلاش بیش خالق زاد، شهر پنجکند. در سمای صاف تو شام و صباح زندگی، ماه و خورشیدت درخشان باد، شهر پنجکند. ساکنان سربلند و سرفراز و سرکشت، عاشق شیرند مادرزاد، شهر پنجکند. نه فقط گل دخترانت منبع الهام من، بلکه حسنت منشأ ایجاد، شهر پنجکند. رودکی و لایق و انصاری فرزندی تواند، سبز شد در دامنت کهزاد، شهر پنجکند. خانه کاشانه در خاک شاعر خیز تو، کاش بر من هم خدا میداد، شهر پنجکند. شهر آبادی تمنا میکنم از ته دل،
تا شوی تو بیشتر آباد شهر پنجکین. و تمنای آبادی این شهر دلارا داریم، هرچند که آباد است باز میخوایم آبادتر شد. و واقعا من شخصا خود را گناهکار میحسابم که در هنگام زنده بودن استاد اجمراد همراهشان همکاری نکردم و البته ناآگاه بودم از این قدر استعداد استاد بزرگوار. ولی با تشبث منوچهر گدازاده فرزند این شاعری بزرگ ما تصمیم گرفتیم که برنامه‌های رو تهیه نماییم و من همونجا استاد را شناختم که خیلی دیر بود ولی اصلا سخن استاد زنده است. خواه نخواه یک روز ما میریم اما سخن استاد زنده است و ما از این شکر میکنیم که حالا هم شناختیم. و همین با پشیمانی همین شعر را گفتم که در شعر و غزل استاد سلطان سخنورها، در عشق به از فرهاد سلطان سخنورها، در عمری نکو کردی بر ملت فرزانه، کاخ ز سخن بنیاد سلطان سخنورها. شیدای سخن بودی خورشید وطن بودی، هم پیش صف ایجاد سلطان سخنورها. نشناخته قدرت را هر لحظه پشیمانم، ای صاحب استعداد سلطان سخنورها. اظهار پشیمانی کهزاد ندارد سود، از سینه کشم فریاد سلطان سخنورها. تا صبح خدا گویم تا شام دعا گویم، روحت شود از ما شاد سلطان سخنورها. جای تو اجمرادا فردوس برین بادا، عمر نروی از یاد سلطان سخنورها. بر هر نفر باشد دلداده اشعارت، امروز مبارک باد این لحظه مبارک باد سلطان سخنورها. سپاس می‌گویم. سرود ساغر دیل، شعر مفضل اجمراد، آهنگ اکتم بابایف، در اجرای علاچی فرهنگ جمهوری تاجیکستان سریا عبداللهیوه.
ای باغبان بگشای در تا رقص گلها بینگرم. هم بی نصیب از بزم گلها زین گلستان نگذرم. من چون عجمراد از ازل در مذهبی گل بوده ام. گلگشت دیوانم درا و از گل نسبها بشمرم. سرودی تو بهاری مشک بیزی، شعر مفضل عجمراد در اجرای مؤلف آهنگ، راهبر انسمبل نوای پنجکن، اعلاچی فرهنگ جمهوری تاجیکستان حامید بابا مرادов در رقص گلدختران انسمبل رقصی دلارا. گلی یکتای من روی تو باشد، دلی پزمانی من سوی تو باشد. با امید هزاران گل ببویم که شاید در میان بوی تو باشد، که شاید در میان بوی تو باشد. تو بهار مشک بیزی، تو بهار مشک بیزی، با بهار تو بمیرم. تو زمین لاله خیزی، با هزار تو بمیرم. با قلم روی جهانم، با قلم روی جهانم، زی تو خوبتر کسی نه. تو بهشتی عطر بیزی، با دیار تو بمیرم. تو بهشتی عطر بیزی، با دیار تو بمیرم. تو غزال خوش خرامی منو حلقه کمندم. تو چرازی من گریزی با شکاری تو بمیرم. همه مردمی با اسمت با زیارتی من آید. تو ولی با من ستیزی با فخاری تو بمیرم. تو ولی با من ستیزی با فخاری تو بمیرم. زی فشاری صد فشارت با فشاری دل چی حاجت. تو امیدی رست خیزی با گذاری تو بمیرم. خوش تمیزی با کناری تو بمیرم. تو عزیزی
عزیزی خوش تمیزی با کنار تو بمیرم تو بهار مشک بیزی تو بهار مشک بیزی با بهاری تو بمیرم تو زمین لاله خیزی با هزار تو بمیرم با قلم روی جهانم با قلم روی جهانم زی تو خوبتر کسی نیست تو بهشتی عطر بیزی با دیار تو بمیرم تو بهشتی عطر بیزی با دیار تو بمیرم تو عزیز خوش تمیزی با کنار تو بمیرم شاعران از ذات جانند ای عزیز جوهری روح و روانند ای عزیز توده صاحب دلانند ای عزیز آفتاب اندیشگانند ای عزیز سخن به شاعر سینای ابوعلی مرحمت وطن صلح و رفاهت را بخواهم فرشید پگاهت را بخواهم نمان سنگی براه تو گذارند وطن پاکی راحت را بخواهم سلام و درود عزیزان دوستان مهرآفرینان وطنداران اصیل صاحب وطنان با اراده هواداران سخن ناب و شعر والا پیش از همه به آنهایی که موجب برپا گشتن این محفل شاهانه و این محفل دیدار گشتند به آنها عرض و سپاس و منتداری خود را بیان می نمایم و این محفل بار دیگر از آن درک می دهد که این سرزمین مقدس وطن محبوب ما و شما مادر بجان برابر تاجیکستان عزیز همیشه گهواره تمدن گهواره سخن شعر سرواده عالم شمول بود و هست و میماند من شما عزیزان را با این اقبال بیگزند با این سعادت جاودانه و وطنداری و وطن پرست بودن مبارک و تهنیت میگویم من تاجیکم ز تاج گوهر کم نمی کنم فخر بجز ز گوهر خود هم نمی کنم من تاجیکم ز تاج گوهر کم نمی کنم فخر بجز ز گوهر خود هم نمی کنم چون کوه سربلندم و چون صخره استوار سر را به پای سرسریان خم نمی کنم دشمن چه کس که من شوم از حرف او ملول او را حساب از بن آدم نمی کنم کاشانه دلم که نشیم محبت است کاشانه دلم که نشیم محبت است خود را اسیر غصه عالم نمی کنم از آل سربدارم و از نسل پهلوان غیبت ز پشت همصف و همدم نمی کنم پرچم زده به قله ناموس بس بلند پایین به پای حادثه پرچم نمی کنم از رودکی گرفته به میراث من سخن به شعر خوب خاطر خرم نمی کنم از رودکی گرفته به میراث من سخن به شعر خوب خاطر خرم نمی کنم دنیا دری و فارسی با تاجیکی ردیف این سه جدا ز هم به یک دم
نمی کنم، از نسل آریا منم، در هیچ حالت از کوه آر ذره زر کم نمی کنم. واقعا هر کس به دنیای رازها و اسرار استاد عجمراد وارد می شود و شعرهای پر از محبت، مهر و صمیمیت استاد را قرائت می کند و به دنیای استاد وارد می شود، پیش رویش جاده وطنداری، وطن پرستی وا می شود. استاد عجمراد واقعا نماد جوانمردی، نماد تاجیک اصیل، نماد که سربلندی و وقار و غرور ملی همیشه در سیمایش، در چهرهش، در گفتهایش هویدا بود. من امروز این سربلندی، این وقار و این چهره‌های مبارک را در چهره‌های پرفر شما می‌بینم و فر تاجیکانه در چهره‌های شما این بارگاه معرفت را باز روشن می‌کند و فر تاجیکانه داشتن شما را تهنیت می‌گویم. همان رنده که سرمست از سخن باشد عجمراد است، سرافراز که گنجش علم و فن باشد عجمراد است، سخنورز که شعرش دردهای زندگی دارد، کلامش رنگ بخش انجمن باشد عجمراد است، دلاشوبه که در مرز سخن از ننگ میگوید، غرورش چون غروری کوه کم باشد عجمراد است، به هر جایی که می رفت از غرورش فیض می بارید، همانی که فرش دشمن فکن باشد عجمراد است، دلاگاهی که از نیک و بد دنیا خبر دارد، دلاگاهی که از نیک و بد دنیا خبر دارد، دلش کاشانه عشق وطن باشد عجمراد است، دلش کاشانه عشق وطن باشد عجمراد است، و خورشید فلک شعرش مسلا است، پا بر جا همیشه در مقام خویشتن باشد عجمراد است، و محراب تمنا با محبت روی آوردم و دانستم کسی که خوش سخن باشد عجمراد است، کتاب جلوه رازش بهار سبز را ماند، هزاره که گرفتار چمن باشد عجمراد است، بهار نام او هرگز خزانه را نمی بیند، جوان مرد که فخر خلق من باشد عجمراد است، جوان مرد که فخر خلق من باشد عجمراد است. وطن ای سرزمین ننگ ملت، تو هستی و خوش است آهنگ ملت، ز فیضت جاودان تا هست دنیا بماند پرافشانه پرچم فرهنگ ملت، استواری، امنیت و آسایشتگی، صاحب وطنی، آزادگی، آزادمنشی و تاجیک و تاجیکستان بودن جاودانه باد و برایمان مبارک. سرود تمنای دل ما را کسی دیگر نمی داند. شعر مفضل عجمراد در اجرای مؤلف آهنگ هنرمند محبوب واجب صابر است.
تمنای دلی ما را کسی دیگر نمیداند تمنای دلی ما را کسی دیگر نمیداند گدازی شعله را چون مرد خاکستر نمیداند گدازی شعله را چون مرد خاکستر نمیداند هزاران نشعه برخیزد زی لطف و بذله ساقی مبارک رایی او را نصیحتگر نمیداند مبارک رایی او را نصیحتگر نمیداند عجب شیرین بود هر قطره این تلخ نوشی ما برای عشرت سرای کمتر از شکر نمیداند پسندی خود فروش نیست حرفی مجلس آرای شکوی آفتابی عرش را اختر نمیداند شکوی آفتابی عرش را اختر نمیداند الا ای خواجه خود سر بیا و عیش ما بینگر بنی آدم ظهوری حال در محشر نمیداند کناری روز رو دو بزمگاهی فیض باری هیچ سلطانی فرید و فر نمیداند قضای در نمازی ما اگر دیدی مکن عیبی قضای در نمازی ما اگر دیدی مکن عیبی کلیدی باغ جنت را بجز داور نمیداند کلیدی باغ جنت را بجز داور نمیداند زی دیوانی جمرات این فصاحت واجب و برخوان زی دیوانی جمرات این فصاحت واجب و برخوان مقامی این غزل را مطربی بهتر نمیداند زی دیوانی جمرات این فصاحت واجب و برخوان مقامی این غزل را مطربی بهتر نمیداند
مقامی این غزل را مطربی بهتر نمی‌داند. قلبی ما را مشکن بس که نگردد پیوند، هرچی بشکسته بود خلق نسازند پیسند. ای عجم را دل آزرده ز گستاخ مشو، شعر دلجوی تو خوانند به شیراز و خوجند. سرود احوال قلب زارم، شعر مفضل عجمرات در اجرای مؤلف آهنگ، راهبری انسمبل ترانه و رقص فیلارمونی دولتی جمهوری تاجیکستان به نام اکا شریف جورایف، هنرپیشه شایسته جمهوری تاجیکستان علیشیر قناعتزاده. احوال قلبی زارم از روزگار پرسید، لولوی دیدگانم از آبشار پرسید. احوال قلبی زارم از روزگار پرسید، لولوی دیدگانم از آبشار پرسید. سفت و نوای سازم، سفت و نوای نور است، سفت و نوای سازم، سفت و نوای نور است. رازش زرنگ صبح و زبخی هزار پرسید، رازش زرنگ صبح و زبخی هزار پرسید. باشد که آخر آید این سردی زمستان، در سردی زمستان از نوبهار پرسید. حیفا که بر کنارم از بی کنار دنیا، حیفا که بر کنارم از بی کنار دنیا. دنیای بی کنارم از آن کنار پرسید، دنیای بی کنارم از آن کنار پرسید. از یار یار پرسید، من دوسمی ندارم مردان یا و گورا. تفسیر شعر ما از دانش مدار پرسید، دستی دعای یارا
خواهد مفضل ما دست دعای یاران خواهد مفضل ما از خالقی توانا حسنی برار پرسید از خالقی توانا حسنی برار پرسید احوال قلبی زارم از روزگار پرسید لولوی دیدگانم از آبشار پرسید احوال قلبی زارم از روزگار پرسید لولوی دیدگانم از آبشار پرسید از روزگار پرسید از آبشار پرسید من و من هر دوی یکتا به هم آمیخته‌ایم من و من قطره آبیم و به هم ریخته‌ایم به مثلهای عجمراد بیرس با من و من که اصل را به غزل بهر چی آمیخته‌ایم به صحنه دارنده مدال خدمت شایسته جمهوری تاجیکستان هنرمند محبوب و شهرتیار ارکین آدینایف را استقبال می‌گیریم. سرول سلام و درود به همه اهل نشست به همه پدر و مادر بزرگ. راستی گپ وقتی که با استاد ما یکم بار خوردیم ارکین جان گفتن همه سروده که میخونید همین دو مصرع اولش دو بار خونید بعد هر باره که سرود ایجاد میکنم سخنه استاد به یاد میبیاید که من با همه خیلی گفته بودم که ارکین جان هر باره که سرود میخونید دو مصرع اولش دو بار خونید. دو سرود از ایجادات استاد است برای شما میخونم. خوش آمدید. یاد استاد بخیر باشه. زرینگینی زندگانی بوده است کاری گردون عاقبت نامهربانی بوده است زهر در زرینگینی زندگانی بوده است کاری گردون عاقبت نامهربانی مرد تیر اندازی بدرامی جوانی بوده است این ستمگر در شکاری خانیحانی بوده است راست گفتن این جهان دنیای فانی بوده است عالمی فرزانه رفت و ساکنی غمخانه مهری او در قلب ها گنجی نما ویرانه گنج سنجی ما بگو محمد دیوانه مادر غاب عزیز و آشنا بگانه نقشی پا در آبی دریا بنشانه
پریشانی بودم نقشی پا در آبی دریا به نشانی بودم جلوه های عالمی هستی بجز نیرنگ نیست شیشه ناموسی او را در شکستن سنگ نیست جامعه طاووس در تن دارد و خوش رنگ نیست در پریشان زبورهایش سه آهنگ صنعتی سر آفرینش را توانی بودم ای مفضل گرچی اندر غوصه های ناپدید دادگر با محرماتم آدمی را آفرید عمر شیرین لک شهری مرگ را باید چشید هر کی اینجا صبح آمد شاخ رفتی خود هشید زیستن گویا بیانی ناعیانی دودست زیستن گویا بیانی ناعیانی دودست زهر در زیرینگی زندگانی بودست کاری گردون عاقبت نامهربانی بودم کاری گردون عاقبت نامهربانی بودم یاد سال بخیر باشد سلامت نمی گنجم در این دنیا نمی گنجم نمی گنجم در این دنیا نمی گنجم منی تنها میانی تو نی تنها نمی گنجم منی تنها میانی تو نی تنها نمی گنجم در دیوار بستم برای عشق پیوستم زی خودوار است تب پرنا که در پروا نمی گنجد زی خودوار است تب پروا که در پروا نمی گنجد
و صورت چون نگار آمد یک رهزن دوچار آمد و صورت چون نگار آمد شکاری هیل نکار آمد که در صحرا نمی خونجم نمی خونجم نمی خونجم در این دنیا نمی خونجم کشاد او بند و دستش را میبوسیدم دو دستش را کشاد او بند و دستش را میبوسیدم دو دستش را ترحم کرد در سودا که در سودا نمی‌گنجم ترحم کرد در سودا که در سودا نمی‌گنجم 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 در این دنیا نمی‌گنجم منی تنها میانی تو دایی تنها نمی‌گنجم منی تنها میانی تو دایی تنها نمی‌گنجم شرابی عشق بخشیدم چو آن روزی بسنجیدم شرابی عشق بخشیدم چو آن روزی بسنجیدم زیان و سوز دیو دیدم که در معوا نمی‌گنجم زیان و سوز دیو دیدم که در معوا نمی‌گنجم همان گنجم و جنگ آمد دلی تنگم و سنگ آمد و سربارانی ننگ آمد که در پیدا نمی‌گنجم و سربارانی ننگ آمد که در پیدا نمی‌گنجم من از آن بحر شادانم که با گم گشت تهم جانم شکستی رنجی مستانم که در مینا نمی‌گنجم شکستی رنجی مستانم که در مینا نمی‌گنجم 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 در این دنیا نمی‌گنجم منی تنها میانی تو دایی تنها نمی‌گنجم عجم را دو از این معنی که در شعری تو می‌گنجد عجم را دو از این معنی که در شعری تو می‌گنجد بیانی دیگری شاکو که در معنا نمی‌گنجد بیانی دیگری شاکو که در معنا نمی‌گنجم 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 در این دنیا نمی‌گنجم منی تنها میانی تو دایی تنها نمی‌گنجم منی تنها میانی تو دایی تنها نمی‌گنجم
ای هم نفسان مردمی فرزان بیپرستید، علم و ادب و نشأه عرفان بیپرستید، از غافل و گندیده مزاجان بگریزید، دانا و خیردمند و سخندان بیپرستید، هر لحظه غنیمت بشمارید چو هستید، این انجمن قرب حبیبان بیپرستید، هم مولوی و جامی و خیام بخوانید، دریای پر از گنج بزرگان بیپرستید، از رودکی شهره صد عصر بگیتی، تا سرمد و تا لایق و مستان بیپرستید، در باغ شکرخیز عجمراد نشینید، بلبل صفت آهنگ نیستان بیپرستید. باعث فرحمندی است که در چاره‌بینی امروزه که بخشیده به 70 سالگی شاعر مفضل عجمراد می باشد، هنرمند مردمی جمهوری تاجیکستان افضل شاه شادیف حضور دارند. استقبال می‌گیریم. هزار رحمت، تشکر بسیار. رئیس محترم، همه حاضرین گرامی قدر، من از صدق دل به اهل اولاد و اجداد جشن استاد مبارکباد میگویم. استاد معلمی من بودن، من درس دادگی. بسیار انسانی با ادب بودن، بسیار آدمی با فضل بودن. زبانهای انگلیسی، عربی، روسیه آبی روان باری میدانستند. خودشان عرب شناس بودند و بابای بزرگ ما، پدر بزرگوارشان حاجی بابا، ما با هم بابا ما بودن، هم عمکی کلان ما بودن. بسیار درگاه ما آمده با پدرم صحبت ها میکردن و ما همه همین خویش تباری و یار و دوستی در سیمای استاد حاجی مفضل یاد گرفتیم و این کس که ما درس دادن و تربیه کردن، ما از زندگی بسیار چیزا یاد گرفتیم، از استاد آموختیم. آدمی با ادب، آدمی غمخوار، آدمی دلسوز و درگاهشان میبردن برای همین مادر خاندانشان، برای ینگه من یک قرصه زنیتان عمرشان دراز شود. حاجی بیبی، شما ما حقی هم اپگی دارید هم مادری دارید. ما نان نمک شما زیاد خوردیم، عمرتان دراز شود. هرچند پیر و خسته دل و ناتوان شدم، هرگه که یادی روی تو کردم جوان شدم. شکر خدا که هرچی طلب کردم از خدا، بر منتهای همت خود کامران شدم. من پیر سال و ماه نیم، یار بی وفاست. بر من چو عمر می گذرد پیر از آن شدم. دوشم نوید داد عنایت کی حافظا، بازا که من و عفو گناهم
تمام شدم بر من چه عمر میگذرد پیر از آن بر دلی دریای من کفی افسوس می آید برون آوای من گوهر آوردن برون از بحر کاری سهله همتی غواص کن در بحر گوهرزای من چون شناور گر نهایی بر دلی دریای من شعر فهمیدن عزیزم بهتر از نظم سخن هیچ پیدا نیست والا از این شیدای من در مصلای صداقت باز کن تا بخوانی سوره های عشق از این شاه من تا بخوانی سوره های عشق از این شاه من عاشقی من این نباشی سیر این کشور مکن عاشقی من این نباشی سیر این کشور مکن ورنه سرگردان شوی در شهری پر سودای من ورنه سرگردان شوی در شهری پر سودای من غفلتی امروز غم فرجامی فردا می شود جد کن تا در رسی امروز بر فردای من نکته زنجی از عجم را معلم یادی
یادی از استاد لایق شیرالی، یادی از استاد حاجی بابا مفضل عجمرود. زندگی با خیست یاران می روند، در شماری به شماران می روند. زندگی با خیست یاران می روند، در شماری به شماران می روند. نام داره تا بی پایت بهتر، از جهان بس نامداران می روند، از جهان بس نامداران می روند. زین گلستان گلزاران می روند، آرزومندان به یادی روزی نیک، روزی برف و روزی باران می روند. آرزومندان به یادی روزی نیک، روزی برف و روزی باران می روند. از کناری چشم زاران می روند، عاشقان و شاعران مثل من در ردیف صد هزاران می روند. عاشقان و شاعران مثل من در ردیف صد هزاران می روند. نام داره تا به پایت بهتر، از جهان بس نامداران می روند، از جهان بس نامداران می روند، از جهان بس نامداران می روند. هر زمان از زندگانی بشنوم پند دیگر، که درختی عمر دارد ریشه پیوند دیگر. گر خردمند پشیمان رفت از روی زمین، باز در روی زمین آید خردمند دیگر. خلق به فرزندی عالمگیر، عالمگیر نه باز یابد مادری تاجیک فرزند دیگر. بس که کامی تاجیکان را با سخن برداشتم، باز آید شاعر و شعر و پسابند دیگر. عطری جوی مولیان و نکهتش، مازی شعری رودکی بویده ایم، ما همه از آبی رودک خورده ایم، مازی دردی رودکی رویده ایم. او زنده بود گور مکن رودکی را، از آب و گلت دور مکن رودکی را. چشمانی تو را بروی ملت بکشاد، با کوری خود
مکور رودکی را. کوههای توست ایمانم، سنگهای توست وجدانم، چشمه‌های توست چشمانم. تاجیکستانم تاجیکستانم، کوی وطنم بوی گلی تر دارد، هر کوی وطن نموی مادر دارد. شکرانه کنید که تاجیکستانی عزیز مانندی جناب عالی سرور دارد. Я наших гостей. Добро пожаловать. Красная в поле калина, огненный скалах тюльпан. Дочка России Галина, дочка Востока Груша. Ждали нас нивы густые, гор снеговые хребты. Таджикистан и Россия, две молодые судьбы. Птицу окликнула птица, руку пожала рука. И довелось мне напиться из твоего родника. Хлеб разломили впервые, ночь разделили в лучи. Таджикистан и Россия, две половинки души. Ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла. Город дружбы, мира, братства. Душанбе — столица сказочного царства, родина воды, поэзии весны, родина цветов и горной страны. О, звезда Востока, милый Душанбе, я пою сегодня только о тебе. Нас с тобой сразила песня и судьба. Душанбе, ты чудо, Пинчикен, ты чудо, Москва, ты чудо. Я люблю тебя. Спасибо. рӯзи 29 октябри соли 2016 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти муҳтарами ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон савори рахши оҳантан маҷрои вахшро баста бо ин корномаи беназиру таърихии худ ба марҳилаи нави бунёди нерӯгоҳи барқии обии Роғун оғоз бахшиданд. راغون آینده آبادی خلق تاجیک، سری بلند و روی سرخ هر فردی وطن و کفیل بالاروی نفوذ و آبروی دولتی آزاد و صاحب اختیار تاجیکان است. راحت سفید و اقبالت بلند باد تاجیکستانی عزیزی من. معظم پیشوای ملتی فرخنده فال ما، پی رشد و کمال ما، پی آبادی کشور، چراغستانی هر خانه و هر در، سرافرازی هر تاجیک اندر عرصه گیتی، پی جاه و جلال و فر و شانی به زوال ما. به کارستان راغون چون تهمتن کارساز آمد، مبارک رای سرور حامی اهل نیاز آمد. ز برق معرفت سرشار این فرزانه دوران،
وطن را بیشتر تا بیند او پر نور و برقفشان. اینانی رخش آهن پیکری بگریفت بر دستش، به آن دستانی در سازندگی این وطن پیوستش. دمی بیستود ایزد را که ای جان آفرین امداد، بربندیم این صد را. بلند آهنگ از دیواری چین سدی مسدد را، که کاخی نور ملت تا شود بنیاد. ز زوری رخشی آهن تن و جوشی غیرتی بی باک کینت، رستمی باننگ و صاحب فن. زمینی وادی وخشاب و کوه و بارم می لرزید، نگون سر سوی مجرا صخره‌های خاره می لغزید. از این هنگام رود وخش از هر سرکشی بگذشت، سری تسلیم پیش افکند و از دریا وحشی بگذشت. که او دیگر به نفع خلق خدمتگار می گردد، ز بحر کاخ نوری تاجیک آبنبار می گردد. و هر یک قطره آبی ناب این کوثر، چون نیروی زیا گستر، بی از خیروار سیم و زر، به سودی کار می گردد، وطن گلزار می گردد. برومندانه دریا را چو بست این مردی روشندیل، به خاکی تیره یکسان گشت آن اندیشه باطیل. که تاجیک کاخ نوری خویشتن بنیاد نتواند، نه این سرور کند کاری که صد فرهاد نتواند. زیهی ای نصرت آیین پیشوای ملتی تاجیک، نگهبانت خدا باشد برای ملتی تاجیک. در صف پیشی وطن خواهان این کشور تویی، عبرتی هر یک وطن خواه و وطن پرور تویی. در ره امروز و فردا خلق را باور تویی، پیشوای و رهنمای و رهبر و سرور تویی. سرود عمومی وطن زاد بومم، شعر مفضل عجمرات در اجرای مؤلف آهنگ عبدالمجید بابایف و خوانندگان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 15. مردم زحمتقرین شهر باستانی پنجکین که زادگاه بنیادگذار شعر و ادب تاجیک و فارس، آدم و شعرا ابو عبدالله رودکی و یکی از مرکزهای علم و ادب و دانش و معرفت تاجیکان می باشد، از تمدن دیرینه ملت کهن بنیادمان آیین نیکی سازندگی را میراث گرفتند. با رویه بلند این وطنداری وارثان و پاسداران عنعنه و سنت‌های در سرزم باستانی تشکل یافتند. ارزش‌های ملی و رسم و آیین‌های نوروزی بودن خود را پیوسته در عمل ثابت می‌نمایند. وطن زاد بومم
وطن مادرم وطن سرپناه است و با مادرم وطن زاد بومم وطن مادرم وطن سرپناه است و با مادرم مرا قبله بر اینجا بود کجا جای دیگر تمنا بود مرا قبله بر اینجا بود کجا جای دیگر تمنا بود بهشت است این ملک آباد ما نگو تاجیکستانی آزاد ما بهشت است این ملک آباد ما نگو تاجیکستانی آزاد ما چو این ملک خوبی جهان آفرین ندیده کسی در جهان سرزمین بگیتی دیار است بس نازنین که باشد چو خورم بهاری زمین بهشت است این ملک آباد ما نگو تاجیکستانی آزاد ما بهشت است این ملک آباد ما نگو تاجیکستانی آزاد ما صدا رسد از زمین و سما که گوشم نباشد چنین خوشنما قلم وصف او کی تواند نوشت که این روضه باشد ز باغ بهشت بهشت است این ملک آباد ما نگو تاجیکستانی آزاد ما بهشت است این ملک آباد ما نگو تاجیکستانی آزاد ما نگو تاجیکستانی آزاد ما نگو تاجیکستانی آزاد ما بهشت است ملک خداداد ما همین تاجیکستان آباد ما با همین برنامه فرهنگی و ادبی که بخشیده به 70مین سالگرد شاعر مفضل عجمراد تحت عنوان صبح محبت بود حسن انتها می‌یابد. برای اشتراکتان تشکر. سلامت و سربلند باشید.